توی این قسمت از برنامه میخوایم با مترو و مونوریل بریم به بازار بزرگ استانبول. از بازار پیاده میریم تا مسجد سلیمانیه و از اونجا هم پیاده بولوار آتاتورک رو میریم تا مغازه‌ها رو ببینیم. میریم به پاساژ یرالتی کارسیسی و بعدش هم نهار رو تو KFC میخوریم. بعدش هم برمیگردیم هتل و آماده میشیم برای رفتن به کشتی با کلی برنامه و موزیک و رقص و البته کنسرت منصور. پس خوش اومدین به قسمت 4 برنامه وقت سفر ما به استانبول که از کانال رادیو فرهنگ میبینید. سلام، خوش اومدین به قسمت 4 این برنامه سفر ما به استانبول. تا الان 3 قسمت از این برنامه پخش شده. تو این 3 قسمت چیا دیدیم؟ پرواز از تهران به استانبول، یه روز کامل تو پاساژ جواهر چرخیدیم، آکواریوم فلوریا و یه تور کامل توی بخش آسیایی استانبول. اگر این قسمت‌ها رو ندیدین، همین اول کار لینک قسمت اول برنامه رو این بالا میذارم تا از اول بتونین کل این برنامه‌ها رو ببینید تا برسیم به اینجا که روز 5 سفر ما به استانبول هستش. یه صبح دیگه از اتاق 3302 آیکون هتل استانبول شروع شد و بعد از خوردن صبحونه با ماشینی که هتل در اختیارمون گذاشته میریم تا میدون تکسیم تا به مترو تکسیم برسیم و از اونجا به سمت مقصدمون حرکت کنیم. برنامه امروزمون اینه، میخوایم بریم بازار بزرگ استانبول. یه چیز شبیه بازار بزرگ خودمونه و با کمکی از نرم افزار مترو استانبول گرفتیم این ایستگاه رو مشخص کردیم به عنوان نزدیکترین ایستگاهی که میتونیم از اونجا بریم بازار. یه معرفی خیلی کوچیک از این نرم افزار براتون اینجا میخوام بذارم. نرم افزار مترو استانبول یه نرم افزار آفلاینه و اگر بخواید توی استانبول از مترو استفاده کنید مطمئناً بهترین راهنمای شما میتونه باشه. ببینید برای مثال الان ما اپلیکیشن رو باز می‌کنیم. ایستگاه مبدأمون تکسیم افبان هستش و مقصد اونم اگه اشتباه نگم ایستگاه وزن چیلره و بعدش وقتی که میزنیم به ما مسیر رو کامل میگه که کجا باید خطمون عوض کنیم و به کجا بریم. حالا حتی وقتی که میخواد بین مترو و اتوبوس سویچ هم بشه این تغییر خط رو بهمون میده. بالاخره رسیدیم و بعد از خارج شدن از ایستگاه مترو و یه ذره پیاده روی بین مسجدهای بزرگ و ساختمان‌های دولتی قشنگ میرسیم به بازار بزرگ استانبول. بازار بزرگ استانبول یکی از قدیمی ترین بازارهای سرپوشیده جهانه. 60 تا راهرو و 3000 تا مغازه توی اون هست. بازاری که سال 1455 به دستور سلطان محمد فاتح ساخته شده. چند ساعتی که تو این بازار داریم میچرخیم. ببینید اگه بخوام از نظر خودم برای شما بگم، اینجا نه اینکه هیچی نخرم، یه چیزای کوچولویی خریدم، یه ذره لباس یا چیزای شکلی، ولی اون چیزی که فکر می‌کردم نبود. یعنی جوری نبود که من بگم مثلا یه عمده خرید سفرم رو بخوام از اینجا انجام بدم. چیزی که بیشتر خودش تو این بازار نشون میده طلا فروشی‌های این بازار بود. یعنی یه جورایی انگار مرکز طلای استانبول بود اینجا. و از طرف دیگه چیزی که شما باید حتما در مورد این بازار بدونید، توی قسمت قبلی گفتم، فکر کنم توی قسمت اول بود، اگر می‌خواید پولتون رو چنج کنید، اگه بخوام به شما لول بندی بگم، توی جای مختلف شهر با یه قیمتی میتونید دلارتون رو بفروشین و لیر بخرین. بهتر از اون توی خیابون استقلاله و اونجا اگر بخواید دلارتون رو بفروشین با عدد بالاتری میتونین بفروشینش و لیر بیشتری میتونین به دست بیارین. ولی بهتر از هر دو تای اونا بازاره. صرافی‌هایی که تو بازار هستن حداقل تو جایی که من رفتم
بالاترین قیمت خرید دلار رو از شما داشتن. پس به نظر من بهترین جا برای خرید لیر و تبدیل دلار به لیر داخل بازار هستش. بعد از گشت‌وگذار توی بازار بزرگ استانبول تصمیم گرفتیم که بریم به مسجد سلیمانیه. از اونجایی که من توی استانبول سیم کارت نخریدم، از قبل نقشه استانبول رو روی گوگل مپ هم دانلود کرده بودم و با استفاده از همون مسیریابی خودم رو به سمت مسجد سلیمانیه شروع کردم. البته توی مسیر کلی مغازه هم بود که اونا رو هم دیدیم و یه قیمتی گرفتیم، ولی بازم چیز خاصی ندیدیم که بخوایم بخریم. درسته که آدم وقتی که با گوگل مپ داره میره نمیدونه دقیقاً درست میره یا نه، ولی الان میدونم مسجد سلیمانیه این سمت و وقتی آدم این همه بالا پایینه بفهم این همه بالا پایینه استانبول میره و هر حال دیگه گشتنش میشه. بریم بگردیم دنبال یه رستوران که پیدا کنیم نهار رو بخوریم. بالاخره اومدم ترکیه تو میکنم. و بالاخره رسیدیم به مسجد سلیمانیه. این مسجد دومین مسجد بزرگ استانبوله. یه بنای بی‌نظیره که یه جورایی نماد شهر استانبول هم هستش. مسجدی که 4 تا مناره داره به نشونه مسجدایی که شاه‌ها دستور ساختشو میدادن و سال 1550 3500 تا صنعتگر روش کار کردن و طی 7 سال ساختنش. بعد از اینکه از مسجد اومدیم بیرون، رفتیم پشت مسجد که یک گورستانی قرار داشت و داخل اونجا آرامگاه سلطان سلیمان اول که خودش دستور ساخت این مسجد رو داده بوده قرار داشت به همراه همسر و دخترش و سلطان سلیمان دوم. چطور تو پسر جان بخواب نه؟ ای پدر سوخته بی تربیت. بعد از خروج از مسجد سلیمانیه دیگه کم کم داشت وقت نهار میرسید و یکی از نمایندگی‌های KFC رو روی نقشه نشون کردم تا اون سمت پیاده بریم. البته توی این مسیری که پیاده تا بولوار آتاتورک می‌خواستیم بریم و از اونجا هم پیاده بولوار پایین بریم، کلی مغازه وجود داشت و کلی پاساژ و غیره که اونا هم یه نگاهی می‌خواستیم بهش بندازیم. چیزی که توی بولوار آتاتورک بیشتر خودش نشون میداد یه جورایی انگار این محله رنگین پوستا و سیاه پوستای استانبول بود، چون خیلی زیادتر دیده می‌شدن. بالاخره رسیدیم به رستوران KFC و چیزی که تو تصویر می‌بینید هزینه شد 235 لیر. از خوردن ناهار رفتیم به سمت ایستگاه مترویی که نزدیک اونجا بود. البته تو مسیر این پاساژ رو دیدیم، پاساژ یراتی کارسیسی زیر گذر بود، ولی وقتی می‌رفتیم راه می‌دیدیم یه پاساژی یه شرخی کوچیکی هم اینجا زدیم و بعدش هم رفتیم به سمت مترو. اینا خوشگله.
نقشه‌مو گرفت. وارد ایستگاه مترو مارمارای شدیم تا با مترو بریم به سمت میدون تکسیم و از اونجا برگردیم به هتل. امروز رفتیم بازارها رو که دیدیم ولی خیلی چنگی به دل نمیزد حقیقتا. یعنی من خودم بین این بازارهایی که بود با مثلا خاصی جواهر به نظرم جواهر جنسای بهتری میشه توش پیدا کرد. حالا یه دونه آب بگیریم اینجا 3.5 میره. الان میریم داره پلیس رو میپسش تا خیلی طول نکشید که بالاخره کمک برسه. یه آقای مهربونی کمک هم کرد و یه دکمه رو زدیم به پایین. ما این سر برگشتیم هتل. حالا میخوایم بریم به سمت میدون یه جایی نزدیک میدون تکسیم که اون ترانسفر کشتی ما رو ببره به کشتی سوداتو و اونجا قراره که کنسرت منصور برگزار میشه. فراری. قرار ما جلوی هتل الیت ورلد بود و با ماشینی که هتل در اختیارمون قرار داده بود ما از هتل تا میدون تکسیم رو که بدون مشکلی اومدیم و از اونجا یه ذره پیاده روی کردیم تا رسیدیم به این هتل تا منتظر باشیم اتوبوسی که میخواد ما رو تا سکوی کشتی ببره، تا بندرگاه ببره بیاد و سوار بشیم. هزینه که ما بابت این برنامه پرداخت کرده بودیم که شامل کشتی، نوشیدنی و شام و همینطور کنسرت منصور و یه سری برنامه دیگه بود، نفری $100 بود که جمعاً $200 پرداخت کردیم. منم کوچیکتونم، خانم گوش کن میزنم. منم کوچیکتون امیر عبدالله هستم، اهل جنوب کشورم، دورگم، رگ اولم هم آبادانیه. خواهش میکنم گریه نکن ولی بدون لاف. رگ دومم هم اعلام میکنم جرأت داری دست بزن با بلوک میفتم دنبالت. رگ دوم هم لورم. برو که رفتی حالا چی شبی امروز بچه ها میخوام واقعا بپرید بالا پایین ها اونم که ها کرد این برنامه که همه چی عالی بود، یعنی ما همه چی داشتیم، هم خواننده جنوبی، خواننده پاپ، خواننده جنوبی یه جوری استندآپ کمدی هم داشتش، بریک دنس، برنامه ویژه نوروز، نوشیدنی خوب، غذاهای خوب. فریاد عاشقانه یک دست منصور. اصل کار کنسرت منصور، چیزی که اول کار منصور گفتش، گفت بین 30 تا 34 تا آهنگ میخواد اجرا کنه. ما فکر کردیم داره شوخی میکنه یا اینکه اصلا مگه این تعداد آهنگ داره. واقعا 34 تا آهنگ خوند. همه آهنگاش هم یه جورای هیت بود، یعنی همه آهنگاش یه جورای معروف بود و ما شنیده بودیم. اینطور که این برنامه داشت برگزار میشد، کشتی چندین بار یه مسیری رو رفت و برگشت که شما میتونستین بیاین روی عرشه و از جای دیدنی استانبول رو روی عرشه ببینید تو شب. خوش اومدید. میخورم به افتخار شما و میهمانان عزیز. زنده باشید. نوروزتون پیروز.
خب دوستان تا الان بهتون خوش گذشته؟ از تنانه چکه کن. بین دو بخش اجرای منصور شام رو هم برای ما آوردن و شام خوردیم و دوباره یه سری دیگه آهنگ شروع شد. علاوه بر همه چیزایی که گفتم عالی بود، هم سفرهای ما یه جورایی توی این کشتی هم بسیار آدمای خوبی بودن. کلی با هم گفتیم، خندیدیم. جاتون خالی. خیلی شب خوبی بود و خوش گذشت. در آخر هم اتوبوس که ما رو برده بود ما رو برگردون تا میدون تکسیم و از اونجا هم یه تاکسی گرفتیم تا هتل که هزینه شد، اون تاکسی هزینه شد 40 لیر. وقتی رسیدیم به هتلی که داشتیم، مایکون هتل، ساعت تقریبا 12 شب شده بود. وارد اتاق شدیم، مشکلی که به وجود اومده بود این بود که سیستم گرمایشی اتاق انگار خراب شده بود. من با مسئولای هتل تماس گرفتم و این قضیه رو بهشون گفتم. اونا هم به من گفتن که اتاق رو الان براتون عوض می‌کنیم و اتاق کناری اتاق خودمون به ما دادن که سیستم گرمایشیش درست بود. کاری که ما باید می‌کردیم فقط همین بود که چمدونا رو جابجا کنیم به اتاق بغلی و گفتم یه ویوی از این اتاق هم داشته باشین که بدون اتاقای هتل به چه شکلی هستش. شما اتاق رو دارین می‌بینید، ممنون میشم اگه این ویدیو رو لایک کنید. هر سوالی دارین در مورد این قسمت یا قسمت قبلی در مورد استانبول توی کامنت برام بنویسید، من حتما جواب میدم. و اگه کانال رو تا الان سابسکرایب نکردین ممنون میشم که ما رو دنبال کنید. در قسمت بالا قسمت بعدی سفر ما به استانبول قرار گرفته که قسمت آخرین برنامه هستش و در قسمت پایین پلیلیست کامل برنامه‌های وقت سفر شما میتونید با کلیک کردن روش ببینید. مرسی که این ویدیو رو دیدین. خداحافظ تا قسمت بعدی.